سلام بچه‌ها، چطورید؟ درود بر شما. اومدم یه آپدیت چنل برای 2025 بدم واسه کسایی که مهمه و بگم 2025 تو ذهنمه چه حرکتایی بزنم، چیکار بکنم، چیکار نکنم. و مثل ویدیو قبلی، حالا دقیقا یادم نیست ما به این آپدیت دیگه داده بودم یا نه، سعی می‌کنم هر از گاهی نسبت به موقعیت‌های مختلف آپدیت بدم. ولی مثلا آخرین ویدیویی که همین الان خودم نشستم دوباره دیدم تا ببینم چه چیزایی گفتم و از اون میتونم بکشم بیرون که ببینم مثلا توی این یک سال چه چیزایی تغییر کرده. ویدیویی که پارسال منتشر شد آپدیت چنل برای 2024 و اینکه 2024 دوست دارم چیکار بکنم چیکار نکنم. 2024 که کلا به نظر من خوب پیش رفت، یعنی من فقط توی 2024 تونستم تقریبا 300 تا ویدیو بذارم. اصلا اون 300 تا ویدیو واسم مطرح نیست، اینکه مثلا از نظر رقمی 150 تا ویدیوش واقعا چیزایی بود که خوشحالم الان مثلا توی چنل میرم میبینم جوام که ایول، مثلا چنل داشتم بالا پایین میکردم اینطوری بودم که ایول اینو درست کردم، ایول اینو درست کردم، چه خوب اینو درست کردم، چه خوب اینو عقب ننداختم. مهم نیستش که چقدر بد در اومده یا چقدر خوب در اومده یا چه درگیری ذهنی من با اون ویدیو داشتم، چه درگیری توی پروسه درست کردنش، متنش، هر چی با مخاطب چقدر پیچیده شده، چقدر چسبوندم به خودم، چقدر نچسبوندم. در نهایت که هدف چنل اینه که تجربه من، چیزی که من برداشت کردم کلا مربوط به منه نه مربوط به اون اثرها. یعنی حرفم اینه که من شدیداً درگیر اون اثر هستم، ولی یه سری جا مثلا خب مخاطب اینطوریه که نمیگیره. حالا بعضی موقع بعد توضیح دادن منم هست دیگه. مخاطب اینجوریه که چرا راجع به اثر صحبت نمی‌کنی، چرا داری راجع به تجربه خود با اثر صحبت می‌کنی. میگم چون هدف ویدیو همین. میگه نه تو باید اثر رو معرفی کنی. میگم خب نمیخوام معرفی کنم، هدف اینه که تجربه خودم نسبت به شرح بدم. ولی حالا با تمام این درگیری ها و مثلا این بالانسی که بوده تا من اون تنظیم رو بتونم بکنم، به نظرم مسیر خوبی طی شد 2024. مخصوصا که خب آرکین سیزن 2 هم اومد، یه سری ویدیو خیلی بیشتر دیده شد. آرکین سیزن 2 خب شاید خیلی وقت نباشه که اومده، ولی من از اول 2024 تا آخرش من توی ویدیو خیلی تغییر کردم و اینو مثلا توی آرکین مثلا شاید بیشتر اگه حس میشد، به واسطه بیشتر دیده شدنش نظرهای بیشتری هم تونستم دوباره بگیرم که یک سری چیزا رو رفلکت کنم رو خودم. اینا دیگه همین 4 ماه پیش سری ویدیو آرکین اومد که بتونم یک سری چیزا رو نسبت به خودم رفلکت کنم که آقا من دارم اشتباه میکنم، مخاطب داره اشتباه میکنه، اصلا کسی داره اشتباه میکنه حتما. چطور یه سری چیزا رو میتونم بهتر فیکس کنم، اصلا جای فیکس کردنی وجود داره یا نداره، کدوم ایرادای الکی نیست. به یه سری چیزا رو بیشتر متوجه شدم و تونستم هندل کنم. به نظرم این مسیره به مرور بهتر هم میشه، ولی یه نکته که داره 2024 خیلی ویدیو مختلف نسبت به اثرهای مختلفی داشته بودیم، مخصوصا که از زمستون 2023، یعنی انگار 2 سال تو یه سال جا شده بود. یک سری اثر من راجبشون صحبت نکرده بودم و اینا اومدن جا گرفتن توی 2024. من اینطوری بودم که راجع به زمستون 2023 من بالاخره صحبت میکنم. زمستون 2023 بود دیگه، اشتباه نکنم. اینجوری من بالاخره صحبت میکنم. 1 سال افتاد عقب ولی بالاخره صحبت کردم. برای زمستون 2025 هدف و مسیر مشخصی نچیدم. من هیچ وقت نمیچینم و مثلا این کار نمیکنم که قراره این پلنو بریزم مثلا 20 تا ویدیو بعدیم اینه بعد اینه. در لحظه هر کاری میکنم همون کارو انجام میدم، تمام شده رفت. ولی میتونم بگم که 2025 سالیه که احتمالاً مخاطب ها نسبت به چنل من ناراضی باشن به نسبت محتوایی که درست کردم، ولی حقیقتا شخصا اونقدر اهمیت نمیدم. نه به خاطر اینکه به مخاطب اهمیت نمیدم، به خاطر اینکه من تو سال 2025 حتی شاید 2026 تا موقعی که پیش بره این قضیه، شاید 6 ماه طول بکشه، شاید تا هفته بعدی که این ویدیو پخش میشه ببینم که نه اصلا یه اتفاقی افتاد و مسیر زندگی رو باید عوض کنم. من میگم من دوست ندارم تا اونجایی که میشه سوار روی این قواعد و توضیحایی بشم که در نهایت هم قرار بیهوده باشه. ولی خب وقتی خودم میشینم بعد یه سال اون ویدیو رو میبینم و روش رفلکت میکنم و واسم جذابه، اینطوری هم خب واسه مخاطبم احتمالاً میتونه یه جور جذاب باشه، مخصوصاً که خیلی از یوتیوبرها کلا این کارو میکنن. خب پلن من اینه، قرار فلان روز این بیاد فلان روز اون بیاد. حالا واسه من اونطوری نیست، ولی خب میتونم بگم که اولا که قرار نیست خارج از یوتیوب چیزی بهتون بگم که مثلا اگه من خارج از یوتیوب یه سری هدف‌های مشخص دارم، قرار این کارو بکنم، قرار اون کارو بکنم، قرار برم دوباره تودی کار کنم، قرار برم گیم بسازم، قرار برم موزیک بسازم، این چیزا اصلا کاری ندارم. هیچ کاری قرار نیست بکنم اصلا. ولش، هیچ قولی نه به خودم میدم نه به شما میدم. فردا
یا پس فردا نهایت چیزی که تو ذهنمه اینه که آقا حالا جدا از اینکه در لحظه باش نباش فلسفه بافی های این شکلی، اینطوری هم که برای 2025 2026 بیشترین چیزی که مثلا اولویت داره اینه که من یک سری لتس پلی و فول گیم بذارم. برای همین میگم ممکنه یوتیوبمو خراب کنه یا مخاطب رو ناراضی، چون خیلی از بچه‌ها مثلا اون شکلی که من لتس پلی یا فول گیم بذارم اون دوست ندارن. میدم هرزی اذیت میکنه کارت میذارم عذر میخوام. ولی مثلا اینکه دوست ندارن راه حلش برای من این نیستش که خب تغییرش بده، به خاطر اینکه من سبک بازی کردنم کلا بلد بازی کنم، من نمیخوام عوض کنم. من یه سری جو دوست دارم با سکوت بازی کنم، دوست دارم مثلا حرف خاصی نزنم، در نظر نگیرم که دارم ویدیو رکورد میکنم حتما باید یه واکنشی نشون بدم. نه، اون بازی اگر واکنشی از من کشید بیرون حله، نکشید بیرون من واکنشی اضافی تر قرار نیست بهش بدم. مشخصا یه سری رفتارهای کانتنت کریئتوری طور هست که مثلا تو بازی زمانی مختلف به خودم داده بودم و خیلی به خودشون میدن که اوکی تو بازی میکنی یه چیزی تو ذهنت میاد، همون رو فقط با صدای بلند بگو، همین میبینی که 24 داری زر میزنی. ولی من اون اخلاقا رو اتفاقا از خودم گرفتم. آره موقعی که دارم بازی میکنم ذهنم درگیره با بازی، به چیزایی مختلف ممکنه فکر کنم ولی همشو نمیام. حالا کاری ندارم، مثلا اون سبک رو کاری ندارم، ولی 2025 نمیدونم 2026 همینطوری بشه یا نه. بیشترین چیزی که میتونید انتظارش داشته باشید تو آخر سال همون لتس پلی و فول گیمه، یعنی اولویت اول. اولویت دوم که ترجیح میدم اولویت در کنار اولویت اول، یعنی اون این دوتا باید با هم یه پکیج باشن، ولی خب اینه که یک ویدئوی مرتبط به اون اثر در رابطه مشخصا با تجربه‌ام درست کنم. یه دونه معرفی. چرا این معرفی رو میخوام جدا کنم؟ یه چیزی که من توجه کردم مخاطبا هنوز بهش عادت نکردن اینه که آقا من ویدیو رو وقتی ببینم که اثر تجربه کردم. اصلا این اتفاق نمیفته، یعنی اول ویدیو میبینن بچه‌ها بعد اثر تجربه میکنن. سر همین اینطوری هم که اوکی یک سری ویدیو مشخص درست کنم که اتفاقا خیلی راحت هم هست به نظرم و احتمالاً بتونم این هدفو به دست بیارم. که آقا مثلا معرفی دقیقاً همین چیزا رو، معرفی و بررسی سطحی فلان اثر بدون هیچ اسپویلی. یه دونه ویدیو هم میدم، همون اولش میگم که آقا این هیوی اسپویلره و مخاطب هدفش کسی که اثر تجربه کرده و دیگه خیلی با خیال راحت تری میام به جاهای مختلف اثر اشاره میکنم و میگم اینجا اینو دوست داشتم، اینجا اینو دوست داشتم. حالا کسی خواست اسپویل هم بشه دیگه میدونه که اگر خواستم من این ویدیو رو ببینم مثل ویدیو قبلی پرسه گیج نمیشم که داره راجع به کجا صحبت میکنه، میفهمم که آدم چی و کجا از چی لذت برده و خوشش اومده. به نظرم خیلی از مشکل‌ها رو حل میکنه و درگیری مخاطب با اون اثرا رو. یه دمو هم همین الان دانلود شد، عالی. امیدوارم جمله‌ام درست گفته باشم چون حواسم پرت شد. چند تا چیزی که نوشتم بهشون اشاره کنم اینه که من 15 ثانیه اول ویدیو پارسال که آپدیت چهاربر 24 بود گفتم گیجم، الان نیستم عزیزم. خب الان نیستم، حدودی میدونم میخوام چیکار کنم. و یه چیزی که می‌خواستم بهش اشاره کنم و واسم عجیبه و در توی همین آپدیت هم میشه جا داد، به خاطر اینکه شاید یه سری ویدیو این شکلی درست کنم در رابطه با موضوع مختلف و بشینم همینطوری مثلا الان راجع به چیزهای مختلف صحبت کنم که بعضی موقع کتم نمیره. مثلا بعضی موقع بچه‌ها میان اینطوری میکنن که خیلی ناراحتم حمایت نمیشی. این قضیه ناراحت کننده نبود تا وقتی که تو بهش اشاره کردی. اصلا نه واسه من چیز قابل مطرحیه، نه اون شکلی دارم بهش فکر میکنم، نه انتظار حمایت دارم، نه ناراحت کننده است. ولی مخاطب با این پیشفرض به نسبت بقیه یوتیوبرها و رفتاری که دارن با مخاطب و توجهی که به اون عدد ویو هر چیه میکنن اینطوریه که آقا ناراحت کننده است، شما حمایت نمیشم فلان فلان فلان. مخاطب میاد به منم میگه که اوکی آره ناراحت کننده است، تو حمایت نمیشی. ببین اگر 100 تا مخاطب تو گوش من هی بگن ناراحت کننده است، فقط اون چیز ناراحت کننده میشه. نه ناراحت کننده نیست. من تو 1-2 سال اخیر به نظر خودم تو بهترین حالت قرار داره یوتیوبم. شاید از نظر اعداد و ارقام این حرفی که دارم میزنم اشتباه باشه و هست هم، البته اگر آرکین رو حذف کنیم، اگر آرکین رو حذف نکنیم نه، ولی من از نظر منتالی خیلی بهترم، خیلی راحت ترم با محتوایی که درست میکنم، درگیری که با محتوا و مخاطب و چیزها داشتم و من اوکیم. تا وقتی من اوکیم تموم شد. حالا اگه 70 نفر دوست دارن اون محتوا رو ببینن، 70 نفر ببینن، دوست دارن 700,000 نفر ببینن، 700,000 نفر ببینن. آره درسته که من یک سری تلاش‌ها رو میتونم بکنم نسبت به تبلیغ کردن چیزها، ولی بحث اون اولویت هست که من چی رو اولویت قرار بدم
و اینکه اصلا چه مسیر رو من طی کردم با این یوتیوب و کانتنت کریشن. این مسیر اینطوری نبوده که من بگم خب الان باید خودم رو بالا پایین کنم، چیزهای مختلف رو امتحان کنم، تو موقعیت‌های مختلف قرار بگیرم، باورهای مختلفی داشته باشم تا متوجه یک حقیقتی بشم و به نسبت اون حقیقت یک واکنشی رو از خودم نشون بدم. چه اون حقیقت وجود داشته چه نداشته، من 1000 تا چیز مختلف رو امتحان کردم توی این 5 سال کانتنت کریشن، حتی بیشتر. و اینطوری بودم که آقا یه جا محتوای سکسی درست کنم، یه جا محتوا فقط واسه مخاطب درست کنم، محتوای زرد چیه، چه بدونم اینو درست کنم خلاقانه باشه، مارکت به این نیاز داره، مخاطب به این نیاز داره، یوتیوب فارسی به این نیاز داره، من بهش نیاز دارم. همه این چیزا رو امتحان کردم، بعضیاشون هم گرفته، اتفاقا گرفته که من تونستم وارد اون قدم بعدی بشم. و چقدر خوشحالم خیلی چیزها هم نگرفته که تو یک نقطه حبس نشم و این اجازه رو به خودم بدم که اوکی بالاخره 1000 تا چیز امتحان کردم، این گرفت. حالا که این گرفت توی این نقطه خودم رو حبس میکنم و اتفاقی به نظرم یکی از عذاب آورترین و ناراحت کننده چیزهاست که یک آدم خلاق، کانتنت کریئتور، کسی که میسازه یک چیزی رو خلق میکنه و موفق میشه که شاید بار اول و دوم چیز جذابی بوده و حتی موجب یک حرکتی شده که اصلا کاری نداره به اینکه زرد بوده هر چی بوده، تو همون نقطه گیر میکنه، نمیتونه جلوتر از اون بره. من فرصت این رو داشتم که با موفق نشدنم، با ویو نگرفتنم 1000 تا چیز مختلف رو امتحان کنم و تو اون نقطه حبس نشم و حتی مثلا درگیر مسائل مختلف دیگه ای بشم. یعنی تو وقتی از اون سمت میافتی درگیر سه مسائل دیگه میشی، از این سمت میافتی درگیر سه مسائل دیگه میشی. وقتی از این ور میافتی و موفق نمیشی، مثلا یهو میری سمت اینکه اوکی ولش کن، من دنبال ویو نیستم، من میخوام محتوایی بسازم که ارزش داشته باشه واسه مخاطب، من میخوام یک ارزشی رو اضافه کنم، من خیلی خفن تر از این حرفام، چه بدونم چیزای این شکلی که خودت رو قانع کنی، خودت رو توجیه کنی و کنار بیای با اینکه موفق نیستی، دیده نمیشی و هم از این ور قضیه هم از اون ور قضیه. من به نظر خودم تونستم از همین رد بشم تو یک نقطه‌ای هم که میتونم چیزهای مختلف امتحان کنم. درسته که یه سری جا کمک نیاز دارم، درسته که یه سری جا نمیتونم، ولی اون نتونستنه بیشتر شرایطیه دیگه تا اون چیزای ذهنی و درگیری عجیب و غریب با مخاطب، با خودم. و الان مثلا دقیقاً همینجا نوشته بودم که مسئله ناراحت کننده نبودن حمایت نشدن اشاره کنم و تقریبا 1 سال شد که چنل رو اینطوری کردم که هرچی نمیخوای بذاری هم بذار، حتی یک کثافته. و این درسته که واکنش منفی یک سری از طرف مخاطب داشت، ولی باورتون نمیشه چقدر من کمک کرد. و من اینطوری بودم که اوکی تو ذهنت اومده مثلا یه همچین حرکتی میخوای بزنی، انجام بده. حالا یه جا مثلا تو ذهنت اینطوری که این خیلی بد شد، نمیتونم هم درستش کنم، پس کلا بیخیال شم. نه همونو بذار. اوکی حتی اصلا نمیتونی یه قدم جلوتر ببری و فیکسش کنی ها، ولی بذار. و این خیلی برام کمک کرده، مخصوصا فکر کنم 6 ماه اول 2024 با 1 سال قبلش تایمی بود که اوج درگیری من با خودم به نسبت محتوا یا با ملت و درگیری اونها نسبت به ارزش محتوا، چه محتوای ارزش داره، چی زرده چی زرد نیست، اگر فلان یوتیوبر انقدر وقت پشت محتواش گوشه ارزش داره نداره، مثلا اینا بودم. حتی مثلا اینجا نوشتم خیلی هم بد نوشتم، خیلی بد نوشتم چون یهویی نوشتم از ذهنم نپره، داشتم برین استورم می‌شدم. حتی یه جاهایی مثلا بحث این بوده که آقا این صحبت راجع به جزئیات، این پیچیده کردن محتوا، 40 دقیقه کردنشون، 2 ساعت کردنشون، یه سری جا فقط برای خودم نبوده. خب دقیقاً حتی یه سری جا برای همین صحبت ها بوده، نه اینکه مثلا از اون صحبت معمولی خودم بدم بیاد، ولی انگار تواناییشو نداشتم که مثلا ببینم من هم دارم همون چیزی رو درست میکنم که دقیقاً ازش بدم میاد. چون خودم هم بدم میاد وقتی میبینم یک سری مثلا مخاطب‌های شبیه به خودم دقیقاً همچین واکنشی رو دارن و اذیت میشن که طرف میاد تو ویدیوش اینطوری میکنه نمادگرایی عالیه، ادیت عالیه. خب چیه نمادگرایی عالیه؟ کدوم نمادگرایی؟ کدوم ادیت خوبه؟ چرا سرتیتری داری میگی که همین سرتیتری بودن رو یه سر جای خودم امتحان کردم؟ چیه دیالوگ خوبه؟ الکی داری یه چی ویکی‌پدیا توری میپرونی یا واقعا از چیز به خصوصی خوشت اومده؟ حالا چه نظر شخصی خودته، چه تکنیکالی و ابجکتیولی اون چیز واقعا خوبه، چرا اون چیزا رو شرح نمیدی؟
من مثلا تلاش کردم که بتونم این هدف رو به دست بیارم، ولی مثلا یه سری جا واقعا مثلا مهم نیست و خوشبختانه به نظر من الان این چیز مثبتیه. شاید مخاطبی که ویدیو رو می‌بینه اینا رو در نظر نگیره، من خودم هم دیدم که من در نظر نمیگیرم یک سری جاها، ولی این سرتیتری گفتنه، این ساده گفتن یک سری چیزا حتما از این نیستش که مثلا طرف متوجه بشه. آره من در نهایت ویدیو رو درست کنم یا باید چیز کنم، یا مثلا هر ویدیو باید توضیح بدم که آقا من چه آدمیم، چه سبکی فکر میکنم، چه سبک محتوایی مصرف میکنم، چه شکلی سراغ محتوا میرم، شکل درگیریم چیه، چطور به یه سری چیزا توجه میکنم، چطور به یه سری چیزا توجه. این چیزا رو که نمیشه تو هر ویدیو توضیح داد. صرفا اون چیزی که به اون شکل یا توی اون میدونی تو یک الگوریتمی داری، تو یک پترنی داری، یک اثری دیدی اونو واسط پر کرده، تو اونو به نسبت اثره میتونی تعریف کنی تموم شد. خب ولی یه میبینی تعریف هم میکنی اسپویلی میشه یا هر چی میشه، یا اصلا خیلی اوت اف کانتکست میشه، خیلی گیک توری میشه. در آوردن بالانس این قضیه خیلی سخته، اینو میخوام بگم. ولی مثلا در ادامه این حرفا، حالا من یه ذره دارم گیج میزنم چون واقعا فلبدا هست دیگه، هیچ متنی نیست، یه سری چیزا رو نوشتم بهش اشاره کنم، ولی خب یه سری جاها راحته، یه سری جاها خیلی سخته، ولی این سختی نیستش که تو 2 ساعت راجع به یه اثری صحبت کنی و اون جزئیاتو در بیاری. هر یوتیوبری اتفاقا من یه جوری فکر می‌کنم که هر یوتیوبری میتونه بره یه 4 تا سرچ بزنه، اون چیزهای پیچیده‌ای که مثلا تو اینترنت می‌بینه نسبت به یه اثری رو در بیاره، بگه آره اینو داره و همین خیلی خفن. اتفاقا این جذابیت داره که چقدر توی اون سادگیه بتونی یک چیزی رو تعریف کنی تو لول سطحی، نه اینکه مثلا تجربه خودت بخوای شرح بدی هیوی اسپویل تو لول سطحی بتونی اون چیزو شرح بدی که تجربه طرفم خراب نکنی، طرفم تبلیغ کنی که بره سمت اون اثره، و بعد از اون مثلا حالا توی ویدیوی دیگه راجع به چیزای پیچیده‌تر صحبت کنی. خراب کردم حس می‌کنم جمله بندی، ولی خب ولی آره واسه 2025 آپدیتی که می‌خواستم بدم همینه. میخوام تا اونجا که میشه تجربه کنم یه سری چیزایی که عقب افتاده رو، حالا چیزایی که خارج از یوتیوبر اصلا نمیخوام بگم که حالا ببینم مثلا چیکار میکنم چیکار نمیکنم، شاید بعضی موقع پروسه هاشون رو مثلا تو یوتیوب بذارم اگه حالا بشه اون چیزی که تو ذهنمه. واسه 2025 همچین چیزایی تو ذهنمه و اینکه هی خیالم راحت‌تر باشه که من این شکل درگیری با محتوا بهتر شده، با محتوا ساختن و مصرف کردن. درگیری های به خصوصی کلا در رابطه با محتوا ساختن یا مصرف کردن هست که مثلا همین الان تو ذهنم که بعضی از اینا رو سوا کنم و درست کنم، ولی دوست داشتم اینجا کلا یه کلیتی بگم، شاید در این حد که مثلا تریگر شید شما هم به یه چیزی اشاره کنید و حالا بعدم ویدیوی و یه ویدیوی مجزایی مثلا واسه هر کدوم از این موضوع مختلف شاید درست کردم که تجربه که خودم باشون داشتم یا فکر میکنم چه تجربه بقیه یوتیوبرها ممکنه با این قضیه داشته باشن، حتی شاید با یه سری یوتیوبرها راجع به این قضیه صحبت کردیم. ولی آره حس کردم اینو نیازه بگم که آره 2025 قراره اینطوری باشه، انتظار یک سری چیزها رو نداشته باشید. هدفم اینه تا اونجا که میشه ببینم چقدر چیزها رو ساده میتونم پیش ببرم جلو. قرار نیست اون به نظر من که امضا نیست بگم امضایش علاوه اینه که گوه میخوره، فقط چرت و پرتای عجیب و غریب تو خودش در میاره، مثلا گیکتوری. اصلا اینجوری نیست که بگم مثلا یه امضایی دارم که حتما باید اون کارو انجام بدم، هر جا نیاز باشه اونطوری نیاز ببینم صحبتامو میکنم. صرفا شاید اولویت اون نباشه، الان اولویت برام اینه که چیزای سرگرم کننده تر برای خودم، نه اینکه مثلا یهو بیام ترینات لفت درست کنم که هر چند با اونم میگم مشکلی ندارم تا وقتی شخصیت خودم دخیل باشه، نه که بیام یه ماسک بزنم ها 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 الکی بخندم. ترینات لفت میبینم نهایتش اینه که هیچی نمیخندم. چی دارم میگم اصلا مغز کجا داره میره؟ ولی مثلا منظورم چیز میزه، سری ویدیوهای چیز میز، تاپ 5 بیشتر، تاپ 5 مثلا بیام تاپ 5 مانگا بگم، تاپ 5 فیلم بگم، تاپ 5 گیم بگم، حالا اوکی مثلا تا 2024 مثلا الان ایناست، حالا یه سال دیگه آدم یه چی دیگه میگه اثر بیشتر تجربه کرد. چون مثلا یه درگیری که داشتم این بود که خیلی اذیتم می‌کردین تا اواسط 2024 هم باعث میشد من تو یه فشار روانی بودم که اصلا عجیب و غریب هی فکر می‌کردم باید محتوای بیشتر مصرف کنم، چون اینطوری بودم هر چقدر محتوا مصرف می‌کنم باز کافی نیست، باز اونقدر که باید تجربه نکردم.
و نه اینکه مثلا خب تمومی نداره این مارکته، ولی به خاطر اون دایورسیتی که من دارم توی چیزها و هزار تا ژانر مختلف دارم مثلا امتحان میکنم، مدیوم های مختلف رو دارم دنبال میکنم همزمان، یه موقعی میبینم به یه سری اثرهای مثلا توی یک صنعتی مثل ویدیو گیم، به یه سری اثرهای خیلی هیت چه واسه 20 سال پیشه و الان نمیرسم، چون دارم یه چیز دیگه دنبال میکنم و اصلا باعث میشد الکی اذیت میشدم بدونی که بفهمم، چون من دارم از اون چیزی که میخونم لذت میبرم. من مانگا دارم میخوام، خب لذت میبرم، خب چه اشکالی داره؟ 2 تا کیک دارم میخورم، خب من حالا این یکی کیکو بخورم سراغ اون کیکم میام. یه سری چیزا رو به خاطر اینکه آدم فرصت نفس کشیدن به خودش نمیده دستش در میره دیگه. ولی من توی این 2025 و اواخر 2024 نیمه دومش یعنی کلا این فرصت نفس کشیدن رو داشتم. حالا هر چقدر ویدیو کم بود زیاد بود، این فرصت نفس کشیدن رو داشتم. ویدیو مختلفی امتحان کردم، بازم دوست دارم همینطوری باشه، ویدیو مختلفی امتحان کنم، یهو سری ویدیو مختلف دیگه شاید اضافه کنم بجز چیز میز و تاپ 5. همین تاپ 5 ها رو ادامه بدم، چون الان مثلا 200 تا چیز میز در آوردم هنوز درست نکردم. 200 تا، یعنی فکر کنم مثلا تا سال بعد من میتونم چیز میز بدم. فکر کنم فقط 100 تا تاپ 5 موضوع گوشم کنار، حالا بعد اونا رو بعد در بیارم. هر کدوم هم میام تو تاش در میارم، بعد 10 تا درست میکنم جام. خب یه چی دیگه که در نهایت با همونم اوکی ام، اینطوری هم که آقا خسته کننده شد اشکالی نداره، چه مخاطب داره میبینه چه نمیبینه، اگه قرار اذیت کنه من یه تغییر ریزی توی سری چیزا میدم. دوست دارم که شما هم یه نقشی داشته باشید توی این قضیه، اگر ویدیو رو تا الان دیدید و اگه واسهتون اهمیت داره و اینا. و الان مثلا بهتون گفتم دیگه من قرار چیز میز درست کنم، بیشتر تاپ 5 برای هر ویدیو، یعنی هر اثری که تجربه میکنم میخوام یه ویدیو معرفی درست کنم. به اون دلیل شما پیشاتون چه چیز دیگه. الان مثلا خب بگم ویدیو معرفی یه دلیلی که تو ذهنمه، جدا از این که مخاطب واسش دسترس پذیره و اگه حتما نمیخواد گوگل کنه به هر دلیلی میخواد تو چنل من ببینه، که نمیفهمم چرا، ولی خب میخواد تو چنل من ببینه با یه بررسی سطحی که اون چاشنیش باشه حداقل، اوکی من براش درست میکنم. ولی بیشترین کمکی میکنه اون دوباره باز به خودمه نه مخاطب. چرا؟ چون من هر موقع اومدم یه ویدیو هیوی اسپویلر دادم، اومدم وارد اون خیلی جزئیات شدم، یه خیالم راحتی که با خیال راحت این کارو میتونم بکنم. چون یه ویدیو معرفی دادم میگم که آقا شما میخوای این اثر ببینی چیه ولی نمیخوای اسپویل شی، نمیخوای بررسیش اون شکلی ببینی، برو ویدیو معرفی رو ببین. یعنی من خودم باز راحت میکنم. ویدیو هم نمیشه مثلا 1 ساعت بعد معرفیش هم در حد 2 دقیقه باشه، کوتاه باشه یا هرچی. یه ویدیو معرفی 10 دقیقه جمع جور آدم میبنده میره کار در میاد. هر از گاهی نیازه بگم که مثلا من برن‌اوت شدم توی این چند وقت اخیر، ولی بازم چیزهای مختلف امتحان کردن سریع آدم از برن‌اوت شدن در میاره. امیدوارم که باز دوباره برن‌اوت نشم، یهو به کلم نزنه که یوتیوب کلا بیخیال شم یا هر چی. بعید میدونم، همین که اینو میگم اصلا خودم میدونم که چجوری این به ذهن رسید چی داری میگی، بعید میدونم. ولی خب مثلا وقتی آدم بحث 1 سال آینده رو میکنه که هدف واسه تا پایان 2025 چیه، اینا به ذهنش میرسه که من قراره تا پایان 2025 مثلا ویدیو درست کنم، چیا درست کنم. حالا اگه مثلا بحث حمایت بگیم چقدر دیده میشه، چقدر حمایت میشه و من چطوری میتونم مثلا یه سری ریسورس ها رو به خودم بدم که ویدیو رو بهتر کنم یا نکنم. همین. چیز عجیب و غریب دیگه ای نیست که بخوام بهش اشاره کنم. خواستم یه صحبت همینطوری داشته باشم، یکی 2 تا صحبت دیگه هم دارم مجزا رکورد میکنم میذارم چنل، چند تا ویدیو اینطوری هم چنل داشته باشیم و به بهونه اینکه صرفا چند تا ویدیو اینطوری داشته باشیم چنل اینا رکورد نکردم که جا پر کنم، یه فضای خالی داره حس میشه هر چی. همین. چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم. نظری بود بگید حتما و شب روزگار خوش.